سلام دوستای عزیز، با امید ازی که همه شما جور صحتمند باشین. خوش آمدین به برنامه نگینه ها با من مهناز عالم. بسیار خوشحال هستم که شب باز میمان خانه شما شدیم. دیگر روز به روز نزدیک شده میریم به گرفتن ریپورت کارت ها و آخرای سمستر است. دیگه امتحانام زیاد شده، درس ها زیاد شده. با امید ازی که همه چیزا به خوبی و خوشی سفری کنین، زیاد سر خود فشار نبیارین و از وقت بگیرین، اما درسایتان هم فراموش نکنین تا که میتونین زحمت بکشین تا که به هدفهایتان برسین. و دیگه آخرای ماه جنوری است. به امید از اینکه تا به حال در فکر هدفهایتان باشین و هدفهای سال نوتان از یادتان نرفته باشه. خب در برنامه امروز ما راجع به یک موضوع بسیار جالب گپ میزنیم و یک موضوع نه که راجع به چیزهای گپ میزنیم که به نظر من بسیار و شاگردایی که در خارج هستن یا هر جایی که باشن و شاگردا در مجموع بسیار یک موضوع است که کمکشان میکنه و این موضوع در این پروگرام راجع به گپ میزنیم که چی اپای ما میتونیم استفاده کنیم تا که ما رو در درسای ما کمک کنه. خب ما هفته پیش نی که در برنامه قبلی راجع به تیک تاک گپ زدم و نقصایش و راجع به یک مود نو که برآمده بود در تیک تاک گپ زدم که چرا نقص میکرد برای ما نوجوانا. اما با این پروگرام میخوایم که ثابت کنم که اگرچه که اپای بد هم است، اپای خوب هم است که ما نمیتونن کمک کنن. و اگر فکر میکنین که یعنی این موضوع بسیار زیاد کمکتان میکنه و براتون مهم است، میتونین که کاغذک و یک قلمک بیارین میاله در پیش تلویزیون بشینین و کل نامای اپا که من نام میگیرم را نوشته کنین، چرا که شما را بسیار کمک میکنن. و من خودم قدر زیاد امو راستیش در تکنولوژی اگرچه که در خارج کلان شده زندگی میکنم، قدر زیاد که نسبت به دوستایم در تکنولوژی امو راستیش یک ذره پس هستم. شکر خدا این سن خورد مادر جان و پدر جانم برام هر چیز گرفتن، کامپیوتر، تلفن 2 سال پیش برام گرفتن، آیپد برام چندین بار گرفتن، اما نمیفهم چرا نسبت به دوستای از نگاه اپ و از نگاه امی چیزا یک ذره پس هستم. اما دمی چند سال آخر در مکتبا بسیار زیاد کوشش کردن تا که این چیزای تکنولوژی رو به شاگردا یاد بدن و یادشان بدن که چه قسم کارخانگی ها و چیزای خود از طریق کامپیوتر و چیزا کنن. از اون خاطر کمتون یاد گرفتیم و دمی زمان یک بعض اپاست که پیدا کردیم که راجبش میخوایم که تاتان گپ بزنیم. خب با امید از اینکه تا آخر برنامه با ما باشین. دیگه برنامه خداوند یکتا، برنامه امروز آغاز میکنم. خب اول با اپ های شروع میکنیم که از نگاه نوشته کردن مرا بسیار کمک کردن و اولین اپ یک اپ است که فکر میکنم که کلگی عالم میشناسه چون اعلاناش بسیار زیاد در یوتیوب است و او اپ گرامرلی است که گرامرلی که املایتان بسیار کمک میکنه. فکر میکنم به زبان فرانسوی هم است، اما من از انگلیسیش استفاده میکنم که من بسیار کمک کرده با ساختن استیای خوب و من بسیار کمک کردن با استفاده کردن کلمه‌های درست. بعض وقتا کلمه‌های غلط که آدم نوشته میکنه هیچ متوجه نمیشه، اما گرامرلی بسیار کمک میکنه که اصلاح کردن از این اشتباهات و وقتی که یک کلمه را غلط نوشته میکنیم ما را کمک میکنه تا که به طریق درست نوشته کنیم. و بعض وقتی که یک چیزی را نوشته میکنیم و شاید معنا داشته باشه اما بهترین راه نوشته کردن مو گپ که میخوایم بگوییم نیست، گرامرلی بر ما یگان راه دیگه نشان میده که ما مو گپ که نوشته کرده بودیم به طریق بهتر نوشته کنیم. و گرامرلی استانداردش یا مود نرمالش که این چیزای نرمال برتان اصلاح میکنه و
شما را کتش کمک میکنه. این مفت است، اما اگر میخواین که زیادتر شما را کمک کنن بعد که یعنی برتون بخی یا یک چیزی را که نشته کنین برتون کلش به یک طریق بهتر نشتن بده که شما بتونین نشته کنین، باز او گرامرلی پریمیم است که باید از برزو پیسه بتین. که گرامرلی نورمال اشتباهات بسیار ساده را کمک میکنه، اما باز که گرامرلی پریمیم بسیار چیزای قسم براتون بگویم مشکل و پیشرفته را کمک میکنه تا که اصلاح کنین. من شخصا از استانداردش استفاده میکنم، چرا که قدر فایده برای 1-2 ماه در پریمیم رفتیم و قدر فایده ندیدم ازش، از او خاطر که استاندارد خوب کارام بودم. و گرامرلی را میتونین که در کامپیوترهایتان استفاده کنین و در ایمیل هایتان میتونین استفاده کنین، در گوگل داکیومنت استفاده کنین میتونین. فکر میکنم در مایکروسافت ورد هم استفاده کنین میتونین. در مجموع بسیار زیاد مرا کمک کرده و این قدر زیاد که اعلانایش میبینیم بیفایده نیست، چرا که واقعا مرا بسیار کنده نوشته کردن کمک کرده. اپ دومه که از نگاه نوشته کردن مرا بسیار کمک کرده تسورس است که برای چند وقت این کلمه رو بخی غلط میگفتم، تسورس میگفتم، اما نه تسورس است. و این تسورس چیست؟ این یک دیکشنری است که یک کلمه رو سرچ میکنین 20 رقم دیگه که این کلمه رو میتونین بگوین براتون نشان میده. و این اپ یا این وبسایت مرا بسیار زیاد کرده از این کمک کرده که از کلمه نو و پیشرفته استفاده کنم. کلمه‌ای که عین معنای کلمه‌ای ساده را داره از مو کلمه استفاده کنم، اما این کلمه بیخی مثل پروفشنال ها وقتی که نشته میکنین و از این کلمه استفاده میکنین بسیار کمک کرده مرا. اما راستیش مخصوصا در مضمون انگلیسی وقتی که اسه یا هر چیز نشته میکنم یا گپ میزنم از این کلمه که من استفاده میکنم بسیار زیاد کتنم رایم کمک کرده، چرا که معلم متوجه میشه که ما واقعا زحمت کشیدیم و از کلمه جدید و پیشرفته استفاده کردیم که بسیار زیاد این اپ من کمک کرده. از نگاه نشته کردن، از نگاه گپ زدن بسیار کمک میکنه تا که از کلمه نو استفاده کنین و از کلمه پیشرفته و از کلمه ساده که در خودترکی استفاده میکردین استفاده نکنین، کلمه خوبتر استفاده کنین. بسیار اپ خوب است. و البته یک اپ میگم پیش ازی که ادامه بدم که از این گپایی که میزنم و این گپم ایست که بزرگای عزیز میبخشین که مضمون این هفته ما در پروگرام مضمون اقدر چه قسم بگویم با کلچر و چیزا ربط نداره. من فقط لازم دیدم که این هفته راجع به این چیزای گپ بزنم که شاگردا کمک شد، چرا که میدم این هفته آخر یعنی امتحانا و پروژکتا زیاد است، میخواستم کتشان کمک شد. خب حالا راجع به اپ‌های گپ میزنیم که کت یاد گرفتن لسان مرا بسیار کمک کردن و اپ‌هایی که ما را کت لسان‌های دیگه کمک میکنن. خب اولین اپ یا وبسایت که مرا بسیار کمک کرده که یاد گرفتن لسان‌های دیگه یک اپ است به نام دوشنبه و شاید که طفلای عزیز در این وقتا معلومات براتون معرفی کرده باشن این اپ که این اپ برای ما دمی صنف 5 معلم ما برای ما معرفی کرده بود، اگرچه من وقت ازش میفهمیدم و استفاده میکردم. دوشنبه یک اپ است که میتونید که لسان‌های دیگر را که ازش یاد بگیرین، کاملا مفت است و بله های پریمیم هم داره، اما بسیار یکی از بهترین اپ‌های است که من تا به امروز استفاده میکنم، چرا که اینقدر کل چیز دقیق براتون تشریح میده که یارب. و من خودم دست تابستان پیش از شروع صنف 4 از این اپ استفاده کردم تا که یکم با لسان فرانسوی آشنا شدم و فعلا اگرچه که درس‌های ما زیاد است، اگرچه که زیاد مصروف هم هستم، بازم ازش یکم استفاده میکنم، چرا که
شروع کردیم به یاد گرفتن لسان روسی و اگرچه که قدر زیاد هم یاد نگرفتیم، خب بازم دمی 2 هفته که ازش استفاده میکنم مرا کمک کرده تا که یگان حرفایشان بفهمم و یگان چیزی بگویم. پریویت مینیا زود مهناز. خب این اپ برای کسای خوب است که میخواین که اگر مثلا در مکتب یک لسان را یاد میگیرن، میخواین که بهتر شوند در گپ زدن در این لسان و نشته کردن در لسان، دیولینگو رو واقعا شما را کمک میکنن و پیسام نباید است بدین. نه تنها به زبان فرانسوی و روسی بلکه به زبانهای دیگه میتونین که این اپ استفاده کنین تا که از این لسان ها یاد بگیرین. مثلا میفهم که اوکراینیست، پولندیست، کوریاییست، چیناییست که چینایی رو میخوایم یاد بگیرم بخیر، برازیلیاییست. اینقدر لسان ها هست که واقعا شما رو کمک میکنه. و ایگه برای کلانم میگم که اگه تا حالا با ما هستین، اگر میخواین که انگلیسی تانه بهتر بسازین، میتونین که از این اپ استفاده کنین، چرا که انگلیسی هم دارن یکی از لسانایی که میتونین یاد بگیرین از طریق دوولینگو. انگلیسی هم هست. فقط یگانه کار که باید از کنین ایست که برین در گوگل دوولینگو را بزنین، دوولینگو میاد، لینکش کلیک میکنین، بر خود اکانت جور میکنین. من شخصا از ایمیل مکتبم استفاده میکنم تا که کارهای دوولینگوی میکنم و میتونین شروع کنین به یاد گرفتن یک لسان نو. خب بعد از این از نگاه لسان اگر گپ بزنیم، اما راستیش اگرچه که من خودم هم در کورس اکستندد فرنچ هستم، اما راستش براتون میگم یک تعداد زیاد از دوستایم از گوگل ترنسلیت استفاده میکنن که واقعا دلم میسوزه برشان از یک نگاه، از خاطر ازی که بعضایشان چندان معلومات خوب نداشتن یا در طول سال معلوماتشان مریض شده و کار را الا دادن. و از یک سون دیگه دلم کمتون کوفت میکنه به این که معلم متوجه نمیشه که شاگردا از این اپا استفاده کردن و نمره که به شاگرده که زحمت میکشه و خودش هر کلمه‌ای که نشته میکنه را از مغز خود نشته میکنه، امون نمره را که برای مو شاگرد میته برای مو شاگرد را میته که کل چیز به انگلیسی نشته میکنه در گوگل ترنسلیت باز به فرانسوی ترجمه میکنه و روان میکنه به معلم. واقعا جگرخون میشم به این، اما میخواهش دوستای عزیز که لطفاً اگر فرانسوی را یاد میگیرین یا کدام کورس در مکتب کدام پروژه فرانسوی دارین، لطفاً میفهم که سخت است، اما از مقدر فرانسوی که در مغزتان است استفاده کنین از گوگل ترنسلیت که خوبتر است، چرا که چند روز بعد وقتی که مثلا در جای می باشین یا معلم ازتان امتحان میگیره، گوگل ترنسلیت کتتان نمی باشه تا که کمکتان کنه. و از نگاه لسان قسمت که گفتم، یک اپ یا وبسایت دیگه که من فکر میکنم که بسیار کمکتان میکنه ریورسوس که ریورسو ترنسلیتورش استفاده نکنید، چون یک تعداد زیاد از اپا هم ترنسلیتور داره، هر چیز دارن، اما ریورسو دو چیزش مرا بسیار کمک کرده که اولش ریورسو کانتکست است که من مثلا در فرانسوی هر چیزی که نشته میکنم من نشته میکنم، باز در ریورسو کانتکست که میرم که اون چیزایی که نشته کردیم من پس نشته میکنم و برای من نشان میده کجا اشتباهات املایی کردیم. نه تنها در لسان فرانسوی بلکه بس لسانهای دیگه هم شما را کمک میکنه، مثل گرامرلی ورس، اما خود از امو اپش نیست که در این وقت نشته کردن شما را کمک کنه. باید کل چیزایی که نشته کردین در مو جایکش نشته کنین، باز اوکی را بزنین، باز اوکی را که زدین نشان میده که کجا اشتباه کردین. و دومین چیز ریورسو که من بسیار کمک کرده یک جایش است که کانجوگیتور است که در لسان فرانسوی نمیفهم که در دری کلمه چی میگیم ما، اما وربا را که نشته میکنیم که ورب کارای است که ما میکنیم در فرانسوی که نشته میکنیم و وربا برام نشان میده که چه قسم کانجوگیت کنیم یا چه قسم برای
نفر استفاده کنم. مثلا وقتی که راجع به خود گپ میزنم این کلمه رو چه قسم استفاده کنم، یا راجع به دیگرها که گپ میزنم چه قسم استفاده کنم از این کلمه. خب ریورسوم بسیار یک اپ خوب است. خب آخرین موضوعی که میخوایم یاد کنم و آخرین چیزی که براتون معرفی میکنم اپ هایش که مرا بسیار کمک کردن، این به قدر به درسم ارتباط نداره. خب یک کیبورد است که پرژن کیبورد است که فقط در اپ استور که سرچ کنین که میایه مکمل الف ب در کیبوردتان انستال میشه. و این مرا با چی کمک کرده؟ با نوشته کردن دری، چرا که ما راستیش برای یک چند وقت کمک مشکل، اگرچه که میتونستم نوشته کنم، میتونستم که بخونم، اما بعد از اینکه من کیبورد انستال کردم در تلفنم، باور کنین که اینقدر نوشته کردن ما کمک کرده که یارب که حالا هر وقت که مادر جان یا پدر جان برام چیزی روان میکنه من جوابشون در این نوشته کردم میتونم. و این نظر با ایمی خواهشون میدگه ایمی گپ بر کلگی میگم کل نوجوانا که اگر میخواین که دریتون خوبتر شوه، اگر گپ زده میتونین میخواین نوشته کردن یاد بگیرین، امی کیبورد انستال کنین در تلفنتون، واقعا کمکتون میکنه. So guys, we're going to talk a little bit about apps that helped me and are definitely going to help you with work and school and all that stuff. And these apps, I mean, although I am one of those kids who isn't the greatest at technology, although I've had lots of access to technology, I'm not the greatest with the most developed apps and like hacks and stuff. But there are some apps that throughout the years of learning how to use technology at school to do my work, I've discovered these apps, and they've really helped me with not only my grammar but also with my French skills. So we're going to start off with the writing and speaking and just language portion, and we're going to start off with the first app that I'm going to introduce to you, which I mean probably everyone knows of because its ads are everywhere on YouTube, and it's Grammarly. And Grammarly has really helped me with my grammar skills. It's helped me use better words. It's helped me not use the wrong words together. It's helped me with my punctuation and stuff, and it really is a good app. So all of these ads that you're seeing aren't for nothing. They really do help you. And I've been using Grammarly for around 2 years, and it has helped with my grammar so much. Whenever you write the wrong words, it helps with correcting them. There is also Grammarly Premium, which I have tried before for around 2 months, and honestly, it wasn't much different from the standard one. Now I use the standard version, which is free, but the premium one is a bit better. But I think that for just everyday use, standard is a lot more helpful. So with the premium, if you want to get the premium, I believe it's like $150 a year. I'm not too sure, but we got it for the monthly plan when I tried it. And the premium version has like all the more complex things. So Grammarly is definitely a lifesaver in terms of writing essays, in terms of writing emails. You can use it for everything, and it is just such a great app. And next, in terms of grammar and writing and all the language stuff, it's Thesaurus. And I used to say this word wrong. I used to say thesaurus, but no, it's Thesaurus. And Thesaurus has helped me a lot with using new words, discovering new words, and using complex words. And with Thesaurus, all you have to do is go to thesaurus.com, you go to the search section, you write down a word, and there are literally a million different types of ways to say that word. The English dictionary is pretty huge. So it has helped me a lot with using new words and complex words. And believe me when I say that using these complex and new words has helped me get better marks, which surprises many people, but it is the truth. It has helped me by using these complex words. It's
surprised my teacher and impressed my teacher, and he or she has given me better marks. So Thesaurus is also a great app or website to use for your writing skills. And I also want to just apologize from all of the adults watching. I know that this week's subject isn't the most traditional or cultural subject where I'm talking about culture and stuff like that. I just felt the need to help my fellow students out there because, you know, these are the last weeks of the semester or the term, and we're getting lots of tests and lots of projects, and I found that, you know, it'd be a good idea to share some of the things that I use in order to help me when working. Now we're going to move on to the language portion, because most of us are probably learning a language at school, whether that's French or Spanish, whatever language it is. And we're going to start off with the first app or website that I use. And I've been using it ever since summer of 4th grade, and it has helped me so much. And it's Duolingo. Now, Duolingo is completely free, which is a shocker, but it helps you learn so many different languages, and it's so complex, and it teaches you everything step by step. There's like prizes, and there's mini competitions where you can challenge others, and it's such a good app. I used it for getting introduced to the French language in the summer of 4th grade, and it helped me a lot. And currently I'm using it to learn Russian, which is pretty cool. And it's not just Russian and French. There's like English and Brazilian. And to all of the adults out there who, I mean, their English isn't the greatest and they want to improve it, Duolingo is definitely the way to improve your English. And all you have to do is just search up duolingo.com, go to the website, you create an account, and I use my school email, so it is TDSB approved if you're wondering. And yeah, it really does help you. Now, in terms of language, I myself am in a French extended program, but I've noticed, I'm being real honest, that most of my friends use Google Translate for their work. And that really both angers me and saddens me. In terms of why it saddens me, it's because I know that most of them haven't had the greatest education ever since they've joined French extended, because I'm being real honest, some of the teachers, they just quit halfway through and they abandon the students, and they haven't gotten the greatest French education. But it also angers me because these students, you know, use Google Translate to do their work, but the poor teacher doesn't realize, and he or she ends up giving practically the same mark to the person who used Google Translate with this person who has written everything from their brain. And that really does anger me, because the amount of effort you put in, if you were to compare that, is huge. Like, the difference is huge. Like, all those people who use Google Translate have to do is just like write it down, and it translates it almost immediately into French, while the people who work their tiny or big bottoms off, they are spending hours writing down that stuff. And it really does sadden me and anger me when I see people using Google Translate. But I ask of everyone, if you have difficulty with the language and writing in the language or reading in the language, just put in a couple extra minutes every single day to improve your knowledge of that language, so that you can be doing everything from your brain and it's not coming from a computer program's brain. It's really going to make a difference. And in terms of the final app, I would say Reverso has really helped me with French as well. And although Reverso has a translator, I don't use the translator. I use Reverso Context and Reverso Conjugator. So Reverso Context basically is like Grammarly. It's a grammar check, and it really does help me, because sometimes when I write stuff in French, you know, the grammar isn't the greatest, and it really does help me fix some of the mistakes I've made. For instance, if I forget like a letter in a word or something like that, it really does help me. And then for the conjugator, the conjugator helps you to find ways to conjugate the verb, and it's for different tenses, and that
really comes handy when sometimes you completely forget how to conjugate a verb in a tense. It's really a lifesaver. And I have the Reverso app installed in my on my phone, and it really does help. Finally, this is another like this would say both for languages and for grammar. It's kind of like both of the topics that I talked about combined into one. And this app is Word Reference, and Word Reference helps you to translate words, not sentences, just words from one language to another, whether that's English to French, whether that's German to, I don't know, Brazilian or Chinese, or like Mandarin to like Cantonese. It's also a really good app. It helps you to learn how to say different words in different languages. So it's perfect for on the spot situations. So like you're, for instance, outside and you're going to a French restaurant and you want to talk in French with the waitress and you don't know how to say a word, you just search it up and bingo, it's there. خب دوستای عزیز، آره یک وقفه کوتاه میگیریم و برمیگردیم. You are watching Omid TV 24. If you'd like to watch our live programs, you can watch it through www.omidtv24.com. شما بیننده تلویزیون امید 24 هستین. اگر میخواین که برنامه‌های زنده ما را تماشا کنین، میتونین از طریق www.omidtv24.com تماشا کنین. تشکر. Thank you. برگشتیم از وقفه دوستای عزیز و آل باز دختره که تنبلی گرفته، رسمی نداره یفته متاسفانه، اما بر خود یه دفعه تعیین میکنم که سر از برنامه بعدی من حتما براتون نقاشی نشان میدم. دمی وقتا بسیار امو راستیش بسیار زیاد مصروف هستم. میفهم که در پروگرام ای گپ میزنم، اما امو راستیش بسیار زیاد دیگه بیخی قدر مصروف هستم که می داخل اتاق میشم نمیبرایم تا وقت نان شب. بعض وقتا مادر جان دلوی میکنه که خود مهناز هیچ نمیبینیم تو میدیا دا مصروف درس هستی، میایم دا مصروف درس هستی، ما چی وقت داره بیدیم. کوشش میکنیم دیگه پناه به خدا میستیم سترم خلاص شود دیگه، سپستان نو شروع میشه. خدا کنه که یکم سلو داون کنم من ما یک ذره درس ها را کم کنن، چون مو راستی شما هم خسته شدین، حتما شما هم خسته شدین از قدر درس دارم برای شاگردای صنف 12 میسوزه که چطور قدر زیاد میتونن، ما در صنف 8 هستیم قدر داریم، صنف های 12 خودن چی میکنن. خب به هر صورت امروز راجع به چیزایی گپ زدیم که زیاد که تو مکتب کمک میشم و امروزتیش خداست که از این اپا استفاده کنین، چرا که مرا بسیار کمک کردن و حتما شما رو کمک میکنه، مخصوصا اگر سنتان یک ذره خورتر است، 8-9 سال هستین و پلان دارین که به پروگرام خود شامل کنین که لسان نو یاد میگیرین و لسان یک ذره پیشرفت تا ترش یاد میگیرین، مثلا فرنچ اکستندد میخواین جوین کنین، این اپا براتون بسیار خوب است، کمکتان میکنه و آماده تان میسازه برای سال آینده. میفهم که میال نو جنوری خب سپتامبر شاید که برین در کورس. خب از نگاه سیاست خب که گپ زدن نمیتونم، اما از نگاه وطن ما، از نگاه جنگ، از نگاه مظاهره، از نگاه مقاومت، من راستیش کوشش میکنم که خدا دور نگاه کنم از این خبرات، چون شاید کلان قارشن که چرا یک گپا را برای فلای خورد میگی، ما باید اسوار رو تشویق کنیم که زیادتر راجع به مملکت خود یاد بگیرن، اما تو میگی که از این چیزا خود دور نگاه میکنی. اما راستیش دوستای عزیز این چیزی که ما در اینترنت میبینیم قابل باور نیست. مثلا من امروز چند روز پیش در یوتیوب بودم، میخواستم یکان چیز سعی کنم که اولین ویدیویی که در صفحه میاد این نیست که رهبر ایالات متحده تبدیل شده. کجا بخیر؟ بایدن مرد؟ بایدن چی شد؟ ویدیو را کلیک میکنی که نفر گپ میزنه میگه که
مچم 60% امریکایی‌ها که بایدن خوش نیستن. خب این به این معنا نیست که خبر پخش شده. یعنی مقصد نیست که یک 80-90% خبرهایی که در سوشال میدیا و شبکات اجتماعی است ساختگی است. از اون قدر بهتر است که آدم خود دور نگاه کنه، چون راستیش این خبرها سر آدم بسیار تاثیر میکنه. بعض وقتا در وقت نانال چینلای چیز هم نیست، چینلای کابل هم اونقدر چیز ندارن، کار نمیتن، سریال چیز ندارن. مثلا چینل یک حال نمیفهم که حال جور شده یا نه، اما تا این امروزی که من پروگرام ثبت میکنم کار نمیدن. بعض وقتا که ما در یوتیوب میریم یک ویدیو رو میبینیم که یک چیز نشته است راجع به سیاست، مادر میگه الله این چرا شد استیکر روشن میکنه، میگه مادر جان تشویش نکن. یعنی مقصد من ایست که کل خبرایی که ما در سوشال میدیا میبینیم حقیقت نداره، از اون خاطر بهتر است که ما دور باشیم ازشون. اما بعض خبرایی را که ما شنیدیم که میفهم که قابل اعتماد است و حقیقت داره، مثلا به صفانی که در چینل خبری که کل خبرایی که نشر میکنن حقیقت داره، در اونجا که میبینم دلم یکم تمجم میشه، چون میفهم که این حقیقت داره. اما وقتی یک چیز میباشه که جگر خون کننده است کاش نمیباشه. حالا خبر شدیم که طالبان در نروژ هستن، کاترین گیگاکای خود این خود اونجا رساندن برای مذاکرات و اینی چیزا. نظر شخصی خود بتون به نظر من تاثیر میکنه؟ نه، چرا که حاضر نیستن که پس شون و از دولت و مردم پس قدرت از آن خود بسازن. اما چی کنیم دیگه، این به صفت یک افغان مسئولیت ماست که ما براتون یاد کنم که یعنی مملکت ما هنوز در حالت جنگ است. ما نه در قصه طالب هستیم که کدام طالب چی میکنه، نه در قصه حقانی هستیم، نه در قصه ملا برادر هستیم، در قصه هیچ کس نیستیم. ما نوجوانا باید است و تا بال فقط در قصه مردم خود هستیم که مردم ما رنج میبرن. فقر است در مملکت ما، گرسنگی است در مملکت ما، مردم یک تعداد زیادشان خانه ندارن و یک تعداد زیاد از فامیلیا از اقل 5-6 تا اولاد دارن. از اون خاطر بسیار سخت است سیر کردن کل اعضای فامیل. ما باید یک کار کنیم تا که افغانای خود کمک کنیم. نه در قصه سیاست میشیم، نه در قصه طالب میشیم، نه در قصه داعش میشیم، در قصه القاعده هم نمیشیم. فقط در قصه یک گروه هستیم و مردم ماست که ما باید بسیار کمک کنیم. ما دیگه هنوزم امید خود از دست ندادیم. کسی با ما با تماس نشده، نگفته که خب مهناز بیا که یک جای شیم، بیا که یک کار کنیم. مخصوصا اگر از سن 18 این سنهای 17-18 هستین و یعنی یک ذره دسترسی به همین چیزا داریم، به همین پول جور کردن بنیاد خیریه و چیزا، لطفاً با ما با تماس شوین، چون ما علاقمندی داریم به این که یک بنیاد خیریه یا یک چیزی جور کنیم تا که مردم خود کمک کنیم. پرسیرت دوستای عزیز، این بود برنامه یفتیم. با امید از که تا آخر ما بوده باشین. لطفاً برنامه نگینه ها را هر یک هفته بعد شبای دوشنبه ساعت 6 از طریق تلویزیون جهانی امید 24 فراموش نکنید. خداحافظ.